درود و عشق بهتون. امیدوارم که حالتون عالی باشه. خوش اومدید به جلسه 9 از چالش 10 شب هر شب. دیگه چیزی به انتهای این چالش نمونده. خیلی خوشحالم که همراه من بودید و همچنان همراهی میکنید. آفرین به ارادتون. اگر آماده هستید بریم تمرین امشب رو کنار هم شروع کنیم. در یک حالت راحت بشینید. قبل از هر چیزی یک کشش به بدن بدید. دستا رو بکشید بالا تنه کشیده. با یه نفس عمیق شروع کنید. یه دم، یه بازدم. دست ها شل به سمت پایین. این مسیر رو چند دور تکرار کن. یه دم بگیر، نگاهت هم ببر بالا. یه بازدم از راه دهان. دست ها بیاد دو سمت لگن. دوباره تکرار کن. سرگردن کمی بالا. دم، بازدم. ادامه بده. دم، بازدم. خیلی خوبه. یه دور دیگه. دم عمیق. دستا رو بکش. بازدم به سمت پایین. یه خم به پهلو بریم. دست راست روی زمین، دست چپ کنار گوش. میخوام با دست بالایی یه دایره بزرگ بزنی از سرشونه. 1 سر و گردن رها. 2 همزمان نفس عمیق بکش. عالیه. 3 حالا جهت دایرت رو عکس کن. بریم. 1 دم، بازدم. 2 3. خیلی خوبه. کششتو چند ثانیه نگه دار و شلش کن. بریم نیمه بعدی. دست چپ پایین، دست راست بالا. اول حفظ کشش، گردن خم بشه کمی. یه دم با لبخند، یه بازدم. حالا چرخش مفصل شانه. 1 خیلی آروم و نرم و با کنترل. هیچ عجله‌ای نداری. 2 3 دایرت رو کامل کن و جهتش رو عکس کن. 1 2 3. خیلی خوبه. حالا دوباره دستتو بکش کنار گوش. کشش و شلش کن. کف دستا بیاد به سمت پایین. میخوام آروم با سرشونهات یه ذره بازی کنی. بکشش به سمت بالا، بکشش به سمت پایین. تنش‌های امروز رو از روی سرشونه‌ها رها کن. میدونید وقتی که استرس میگیریم، وقتی که میترسیم یا عصبی میشیم، بیشترین تنش‌ها توی بخش سرشانه و گردنمون ذخیره میشه. و انتهای روز خیلی خوبه که با کشش‌های خیلی آروم و ملایم اجازه بدیم که این تنش‌ها رها بشن و بتونیم راحت بخوابیم. حالا یک کشش به سرشونه راست بدیم با کمک دست چپ. 1 2 3 4 و 5. دستتو یه دور باز کن. بعد جهت رو عوض کن. بریم سراغ دست چپ. بکش دستتو. 5 4 3 2 1. دستا شل به سمت پایین. یه چرخش آروم سرشونه به سمت عقب، جلو و بالا. یه دور دیگه. بچرخون آروم. جهتشو کمی عکس کن خلاف جهت. عالیه. یه دور دیگه و شلشو. بریم پاها رو ببریم توی حالت پروانه. پروانه‌تو نمیخوام خیلی نزدیک کنی به لگنت. یه ذره دورش کن. فرم لوزی میگیره پاهات. با دستات بیا جلو. کف دستات دو سمت پات باشه. یا میتونی بری جلوتر اگر لگنت بهت اجازه میده. میتونی آرنجتو نزدیک زمین کنی. میخوام پشتت گرد بشه و تا حد توان سرت به پاها نزدیک بشه. بدنت که حالت ریلکسی، یه فرم رهایی داره. هیچ فشار اضافه‌ای به بدنت نیار. اگر آرنج‌ها خم نمیشه فقط تلاش کن دستتو بذاری و سرتو به پات نزدیک کنی. حتی میتونی پاس کنی ویدیو رو، استوپش بکنی، یه بالش بیاری و سرتو روی بالش یا 2 تا بالش بذاری رو هم، سرتو رو بالش رها کنی. اوکی؟ خب بریم ادامه.
نفس عمیق، پشتت گرد باشه، گردن انقباض نداره، سرشونه ها انقباض ندارن. حتی میتونید پاتو با دستات بغل کنی و تا جایی که راه داری سرتو به پات نزدیک کن. قرار نیست ته حرکت رو انجام بدی. هر جور که حس بهتری داری نفس بکش و توی حرکت بمون. دم و بازدم جاری. میخوام احساس کنی که یک کشش ملایم و خیلی قشنگی بیخ لگنت داری. نفس عمیق، دم از بینی، بازدم از بینی، مکس، دم از بینی، بازدم از بینی. بریم دور آخر. دم و بازدم. آروم از حرکت خارج شو، اصلا عجله نکن. دستات قراره بره پشت لگن، تکیه بدی به دستات و کمی سرشونه ها رو نزدیک کنی از پشت و سرگردن رو بکشی بالا. سینه باز، دوباره دم از بینی، بازدم. بین پاها یه کوچولو فاصله بذار. اگه مت داری قشنگ به اندازه عرض متت یا بیشتر از عرض لگن. زانوی راست بیاد داخل، برگرده. زانوی چپ بیاد داخل، برگرده. از لگن پاتو حرکت بده به سمت داخل. یه دور دیگه. زانوی راست، زانوی چپ، زانوی راست، زانوی چپ. حالا هر دوتا پا رو با هم به سمت داخل بکش. میدونم یه ذره سخته، کشش آسونی نیست، اما نگهش دار چون بعد پروانه این کشش ها لازم. حالا شلش کن. کف پاها دوباره توی حالت پروانه. این بار میخوام کم کم آرنجاتو خم کنی، بری به سمت پایین و پشت بدنت رو بذاری روی زمین. پس سر بخوابه روی زمین ولی پاها توی فرم حالت پروانه بمونه. تا جایی که میتونید لگنتون رو به سمت پاشنه پا یا پاشنه های پاتون رو به سمت لگنتون بکشید بالا. با دوتا دستتون قسمت داخلی رانتون رو فشار بدید به سمت پایین. بذارید کشش بیخ لگن کمی عمیق تر بشه. چشم‌ها رو ببندید و به کششی که دارید آگاه بشید. 5 ثانیه میخوام کشش رو نگه دارید. با قدرت با تو فشار بده به سمت پایین. 1 2 3 4 5. حالا چشما باز، نگاه کن به جلو. دستا رو از روی پا بردار، بکش به سمت جلو. نگاه بین دوتا دست. تا جایی که میتونی بیا بالا. دوباره سرتو بذار روی زمین. بیا بالا. 2. سرتو بذار رو زمین. پا تو فرم پروانه مونده. بریم بالا. 3. برگرد پایین. بریم بالا. 4. برگرد پایین. بریم. 5. برگرد. دور بعدی میخوام 5 ثانیه بالا بمونم. نگه دار. 1 2 3 4 5. عالی، رفتی. سرتو بخوابون. حالا یه ذره پا رو نزدیک کن با زانوهای چسبیده. زانوها تو یکم ببر به راست، یکم ببر به چپ. ببر به راست، ببر به چپ. یه دور دیگه. راست و چپ. برگرد وسط. دوباره کف پاها توی حالت پروانه به هم بچسبه. زانوها به سمت پایین. دوتا دستا رو دو سمت لگنت نگه دار. فشار کف پاها محکم به هم. فشار کف دست روی زمین. لگنت بمونه، پاها بیاد بالا تو حالت پروانه، پاها برگرده. یعنی فرم پاها ما اگه دقت کنی از این فرم لوزی و حالت پروانه خارج نمیشه. تیغه بیرونی پاتو میخوای بزنی به زمین، زانوتو بکشی پایین، دوباره بکشی تو شکمت. بریم تکرار کنیم با هم. 1. بیارش محکم بالا، محکم بکشش پایین. 2. فرین. 3. نفس بکش، یادت نره دم و بازدم داشته باشی. 4. عالیه. 5. دور آخر. بیار توی شکمت، با دستا پاتو بغل کن. انگشتای دستو قلاب کن دور انگشتای پا تا جایی که راه داره. پاشنه پا رو میخوام به شکمم نزدیک کنم، کششو بیشتر کنم. حالا یه ذره زانو رو به راست و چپ توی همین حالت پروانه حرکت میدم. 1 2
3 4 5. خوبه. دست از روی پا بر میدارم. پاها جمع تو شکم. چند لحظه مکس کن. رانتو بچسبون به شکم. دم. بازدم. حالا 2 تا پا رو زمین. مثل همون حالت نشسته‌ای که رفتی. گفتم بین پاهات فاصله بذار. توی حالت خوابیده همین کارو کن. بین پاها فاصله، کف پا فشار. حالا زانوی راست بیاد داخل. پای چپ به چپ و برعکس. زانوی چپ داخل. پای راست به راست. تکرار کن. زانوی راست داخل. زانوی چپ داخل. ادامه بده. پای راست. پای چپ. یه دور دیگه بریم. پای راست. پای چپ. عالی بودی. 2 تا پاها رو به هم دیگه بچسبون. چند ثانیه صاف و کشیده بالا نگهش دار. 5 ثانیه پاها پوینت به سمت سقف. زانواتو قفل کن. هر چقدر میتونی عمودش کن. یعنی بکش به سمت صورتت تا بیشترین حد بکشش. 5 4 3 2 1. حالا فلکسش کن. بکش انگشتای پا رو به سمت صورت. پا چسبیده به هم. گودی کمرتو پر کن. 5 4 3 2 1. پاها فلکس بمونه. بازش کن. باز. حالا دستات بیاد داخل. نگاه به سمت جلو. 5 بار میخوام پالس داشته باشی. ضربه بزنی. ضربه به سمت جلو و برگردی. خب بریم با هم انجامش بدیم. پس تا جایی که میتونی اول پا رو باز کن. 5 دور ضربه های آروم از ناحیه شکمت بزن و برگرد. بریم بالا. نگهدار. 1. برو به سمت جلو. 2 3 4 و 5. عالیه. جمع توی شکم پاها. چند لحظه مکس. یه دور دیگه تکرار میکنیم. یه 5 دور دیگه تا جایی که راه داره. پا باز. بریم جلو. نگاه به سمت جلو. ضرباتو شروع کن. 1 2 3 4 و 5. فوق‌العاده بودی. پا رو جمع کن و یه ذره پشت کمرتو ماساژ بده. بریم آروم آروم به سمت راست و چپ. دم و بازدم. خیلی خوبه. هر 2 تا پا رو میخوام صاف کنی روی زمین. یه پیچ خوابیده با هم دیگه میریم. پای راستم جمع میشه. کف پا میاد روی زانوی چپم. خوب نگاه کن چطور انجامش میدم. پس پای راست جمع شد. کف پا روی زانوی چپ. حالا با دست چپ زانومو میکشم به سمت چپ. نگاه میکنم در امتداد سرشونه راستم. میخوام سرشونه راست تو زمین بمونه. یعنی تا جای زانوتو بیار پایین که سرشونت بلند نشه. خب نگهدار. زانوی چپ صاف. 1 2 3 4 5. بی‌نظیر بود. این کششو من خودم خیلی دوست دارم. برمیگردی. پای راستتو صاف میکنی. پای چپ خم میشه. کف پا روی زانوی راست. با کمک دست راستت پای چپ رو میکشی به سمت پایین. که ممکنه بتونه برسونه پاشو. این سرشونه بلند نمیشه ها. شرطش اینه سرشونه چپ. یکی ممکنه که فاصله داشته باشه ولی اون کشش خوب و اون حس خوب رو پشت کمر و ناحیه ستون فقراتش احساس کنه. پس هر جایی که حد بدنت مکس کن. 5 4. هی ریز ریز بیار پاتو پایین تر. 3 2 و 1. آهسته از حرکت خارج شو. جفت پاها صاف. دستا کشیده بالای تاج سر. پا رو از پایین بکش. دستا رو از بالا بکش. پشت دستا بیاد روی زمین. آماده شیم برای ریلکسیشن. شاواسانا. کف دستا به سمت بالا نگاه کنه. چند لحظه میخوام چشم‌ها رو بسته نگه داری. اگه میخوای احساس بهتری توی شاواسان داشته باشی چشم‌هات رو کاملا بسته نگه دار. میتونی نور اتاق رو کم بکنی.
میتونی یه پتو رو خودت بندازی، احساس گرمای بیشتر داشته باشی. یا اینکه میتونی یه بالش زیر زانوها یا زیر کمرت بذاری. میخوام با نفس کشیدن‌های عمیقت کم کم ذهنت رو آماده کنی برای فضای شاباسان. دم عمیق از بینی، باز دم عمیق از بینی. نفسات رو توی ذهنت دنبال کن. مسیر تنفست رو ببین. دمها خنکه، باز دمها گرم و مرطوبه. هر دم بهت این آگاهی رو میده که در آرامش هستی. هر بازدم بهت این آگاهی رو میده که قراره در انتهای امروز خواب خوبی رو تجربه کنی. دم آرامش، بازدم تعادل و رهایی. خواب هیچ تنش و انقباضی توی بدنت نداشته باشی. بدن تو سفت نکن، شلش کن. بی حرکت. پاها شل، دستاش شل. کمرت انقباض نداره، شکمتو سفت نمیگیری. حتی فضای صورتت کاملا رهاست، بدون هیچ انقباضی. سرشونه ها، گردن، کتف ها رهای. انگار مثل یه تیکه پر سبک. انگار هیچ وزنی نداری. میخوام از این احساس سبکیت لذت ببری. در این آرامش غرق بشی. آرامشی که از بالای سرت تا انتهای انگشتان پاها جاری شده. این آرامش رو به چشم یک هدیه ببین. یک معجزه. خودت انتخاب کردی امشب تمرین کنی و این آرامش رو به خودت هدیه بدی. نفس کشیدنت ادامه بده و در این شرایط رهایی و وانهادگی استراحت کن. یک کوچولو انگشتای دست و پاتو حرکت بده بدون اینکه بخوای یهویی از فضای شاباسانا خارج بشی. خیلی با آرامش، خیلی نرم، با کنترل بدن تو لوازش کن، یه ذره احساسش کن. شکم دستات، دست بکش روی پاهات، پاهاتو آهسته جمع کن، نوازشش کن. پوست بدن تو حس کن، باش ارتباط بگیر. همین حالت خوابیده‌ای که هستی میخوام دستاتو گرم کنی. میتونی کف پا رو بذاری رو زمین و روبروی نافت دستاتو حسابی روی هم ماساژ بدی و گرمش کن. عجله نکن، بذار آروم آروم دستات گرم بشه. وقتی حسابی گرم شد روی صورتت پخشش کن این گرما. بذار این انرژی از پوست صورت ذره ذره منتقل بشه درون بدنت. پشت دستت میخوام یه دم و یه بازدم داشته باشی. دوباره دستاتو گرم کن، روی هم حرکتشون بده. یه دور دیگه از بالای سر، از بالای پیشانی تا انتهای چانه آروم آروم این انرژی رو روی پوستت بذار. روی شقیقه ها، گونه ها، چانه، پلک چشم ها.
چند بار چشاتو باز و بسته کن پشت دستت. دستتو بکش روی پوستت و نگاهت رو به سمت سقف باز کن. چند لحظه با چشم‌های باز شرایطی که هستی باقی بمون. با یک لبخند عمیق به خودت که حاکی از رضایت قلبیه که نسبت به خودت داری، نسبت به تلاش‌های امروزت، نسبت به تلاش‌هایی که در حین تمرین برای خودت انجام دادی. میخوام شکرگزار باشی برای بودنت در این لحظه، برای هر نفسی که میکشی و به خودت بگی که با قلبی باز پذیرای تمام تجربیاتت هستی، تمام احساساتی که در بدنت جاریه، افکاری که توی سرته، پذیرای هر اون چیزی هستی که درون بدنت داره اتفاق میفته، درون ذهنت. تو همینی که باید. نمیتونی خودتو تغییر بدی، نمیتونی با افکارت مبارزه کنی. از خودت رو هر جوری که هست میپذیری. یکم خودتو در آغوش بگیر، محکم بغل کن خودتو. به این آغوش گرم قطعا الان خیلی نیاز داری. به خودت این احساس حمایت رو بده، احساس این که هیچ کس مثل خودت نمیتونه مراقب خودت باشه. تو بهترین دوست خودتی، بهترین همراه خودتی. واسه همینه که باید مراقب جسمت، مراقب سلامت روانت باشی. میخوام با این احساس خوبی که توی بدنت به وجود آوردی خودت آگاهانه بغلطی به پهلوی راستت و آروم با کمک دست بشینی و آماده یک خواب آروم باشی. ناماسته. خسته نباشیم. شب خیلی خوبی داشته باشیم. تا جلسه بعدی که جلسه آخرمونه. خدا نگهدار.